سلام، خوبین؟ خوشین؟ آقا ما اومدیم با یه ویدیوی دوباره از این ویدیوهای آنباکسینگ و امروز یه بسته جزایی بهم رسید. بریم آنباکس کنیم ببینیم که چی تو اینه. من علیرضام و اینجا علیرضا ریزه. خیلی خوب، این کتابی که امروز اومده یه چند روز پیش منتشر شد و من طبیعتا به عنوان فردی که خیلی وقت منتظر این کتابه اصلا نیازی نبود بقیش خیلی راحت جر بود و او به عنوان کسی که خیلی وقت منتظر این کتابه خیلی سریع کتاب خریدم و الان رسیده دستم. خیلی خوب، بسته از سمت انتشارات کرانه. اول یه برچسب خیلی خفن روش خورده با اسم انتشارات و لوگو هک شده روش و خیلی جالب. بسته بندی جذابیه. گفته بودنم که قراره که با بسته بندی جدید عرضه بشه و با این حال بد نیست. خب همین راحت باز شد و اما دیگه چی هست این تو؟ هیچی، فقط همین. اینو پرت نمی کنم نگران نباشی. و اما کتاب الریک. بعد بگم که از چیزی که تصور میکردم کم حجم‌تر و سبک‌تره که البته بعدن که عکسش دیدم متوجه شدم اینجوریه، ولی خب بازم خوبه. و اینکه دلم نمیاد بازش کنم، نمیدونم چرا دلم نمیاد این کاورش رو وا کنم. توی که اینو بیاین امتحان کنیم. توی استوری یکی از بچه‌ها من دیدم که یه جور خیلی خاص اینا رو باز می‌کرد و من میترسم امتحان کنم، ولی صدای خوبی داشت. اما یه بار منی تو بوکمارک که هم نشون نیستیم. خیلی خوب، 2 بوکمارک داره که یکیش شمشیر الریکه، یکیش هم در حقیقت خود شخصیت الریک. و اما خود کتاب لبه برگردون چاپ کردن که به نظر من چیز خوبیه. الریک of Melnibone. فکرم اسمش رو اشتباه خوندم. این اشتباه نوشته. Melnibone. الریک of Melnibone. من خوندم ملینبورن فکر کنم. آره Melnibone. اینجا هم باز خیلی خوب. اینم از آنباکس کتاب الریک ملنیبونی. من چرا هی دارم کشف میکنم که دارم اشتباه میگم اسمشو. اوکی، اینم از آنباکس این کتاب. قراره که تو این هفته یه سری کتاب دیگه هم بهم برسه، اونا هم حتما قراره آنباکس بکنم. بازم یعنی ویدیوی ادامه داره. حتما سعی میکنم که تا اسرع وقت این کتابو بخونم و ریویو و ویدیو معرفی براش بذارم. خب آقا دوباره سلام. من داشتم ویدیو آنباکسینگ قبلی رو ادیت داشتم میکردم تا اینکه یهو در زدن و رفتم دیدم که بسته دیگه رسیده. فکر نمی‌کردم این بسته برسه، واسه همین گفتم که دیگه ویدیوها رو یکی کنم، یعنی 2 آنباکس رو توی یه ویدیو بذارم. بنابراین به پارت دوم آنباکسینگ خوش اومدید. من علیرضا ریز و اینام همه سرجاش. بله خب این از کجا شروع کنم؟ همه جا چسب داره.
کریسمس. من اینو خوندم. خوک کریسمس رو من خوندم، دوستش داشتم، خیلی کیوت و با مزه بود به نظرم. آره اگر داستانی کیوت میدل گرید دوست دارید برید بخونید به نظرم حتما. و یتیم ورشو هم که نخونم. خب یکی یکی بریم دیگه. کتاب اول بند دیوان نوشته آقای قدیمی که من این کتاب رو خوندم قبل از چاپش و یه ویدیو خیلی وقتی که تو راهه و من بیشتر منتظر بودم که اینم بیاد، یعنی مجموعه کتابای آقای قدیمی کامل باشه تو کتاب خونم، بعد این ویدیو رو در حقیقت ضبطش کنم. یعنی همه چیزش آماده بود، فقط ضبطش مونده بود و بعدش ادیتش. و این که حالا که این اومده میتونم توی حتما اولویت بذارمش. سپنک. خیلی خوب. کتاب جنگ روشنایی روز جلد 3 مجموعه شیاطین، همون مرد محروز که این جلد من قبل چاپش خوندم، این جلد 3 شو و اینم داستان جذابی داره و حالا که این جلدش اومد میتونم یه ریویو از 3 جلد با هم بذارم، یعنی این مجموعه رو یه معرفی بررسی بکنم براتون 3 جلدش با هم. خب و کتاب آخر برگزیدگان ورونیکا راس که این نویسنده 2 مجموعه داره، یکی ناهمتا و یکی چی بود؟ اون یکی هم خط مرگ یا نقش بزن. آره من این 2 مجموعه رو از نویسنده خوندم و دوست داشتم واقعا قلم نویسنده رو، با اینکه حالا یه جوری یانگ ادالت می‌نویسه و حالا کارش ادالت نیست، ولی با این حال چون این کاری نویسنده رو دوست داشتم و اینکه این کتابم ایده جدید و جذابی داشت، این کتابم گرفتم. امیدوارم که بخونم و لذت ببرم. خیلی خب این 3 کتاب بند دیوان، جنگ روشنایی روز و برگزیدگان. حتما منتظر ویدیوی معرفی اینا باشین. برگزیدگانم سعی میکنم که بخونمش و معرفیشو هم سعی میکنم که بذارم براتون. مرسی که تا الان همراه من بودین. اگر این کتابا رو خوندین حتما برام تو کامنت ها بنویسید نظرتون راجع به ویدیو بهم بگین، نظرتون راجع به چنل یوتیوب، هر چیزی که هست برام کامنت کنین. مرسی که هستین. لایک و سابسکرایب فراموش نشه و خدا حافظ.